در آغاز باز یک هفته نو من شعله گلخوجه از استودیوی رادیو آزادی شما رو با اخبار مهم آشنا میکنم. امروز 4 میلیون است و یک جا با شما میبینیم که در برنامه کدام موضوع را داره. ضرر آتش سوزی در بازار سلطان کبیر را حساب میکنند. کارهای برقراری در فروشگاه زیان دیده شروع شده است. امام علی رحمان به چین می رود. رهبران کشورهای عضو سازمان شانگهای در آخر هفته همکاری خود را بررسی خواهند کرد. و طنز درباره قانون تنظیم به کی خوش نآمد. محفل ظریفان میان دانشجویان دو دانشگاه در دوشنبه به جنجال پیچید و ناتمام ماند. از جانب خود دسته ناراضگی نبود، از جانب اونای ناراضگی بیان کرده شد که آنها بچه‌های ما را آماده کرده بودند. و شروع میکنیم از آن که همین لحظه ها انتظار می رود دادگاه اسماعیل سامانی حکم خود را در نسبت دعوای کرامت شریپوف اعلام کند. این فعالی حقوق مهاجران در مجموعه از بالای 3 اداره دولتی تاجیکستان به دادگاه شکایت برده آنها را در پیشنهاد معلوماتی گویا غلط درباره شهروندیش متهم نموده است. اصلی دعوا به آن برمیخورد که سال گذشته جانب دوشنبه به مقامات روسیه گفتند شریپوف شهروند تاجیکستان است و بر این اساس او را از مسکو به دوشنبه اخراج نمودند. خود کرامت شریپوف ادعا دارد پس از پاشخوری اتحادیه شوروی و استقلال کشور هیچ وقت شهروندی و شناسنامه تاجیکستان را نگرفته بود. رو می‌آوریم به موضوعهای دیگر. رهبریت بازار سلطان کبیر به برقرار کردن فروشگاهی از سوختار آسیب دیده شروع نمودند. آنها باید تا هفته آینده دکان‌های تعمیر شده را در اختیار صاحبکاران گذارند. آتش سوزی شام 2 ایون در بازار سلطان کبیر به ده‌ها تاجر خسارات آورد. هرچند تا به حال مقامات مبلغ ضرری رسیده را اعلان نکردند، اما خود صاحبکاران آن را ده‌ها هزار دلار میگویند. مولا رجب یوسفی موضوع را ادامه می‌دهد. مقامات امور داخلی تاجیکستان میگویند طبق خلاصه‌های پیشکی سوختار در بازار سلطان کبیر از رسش ناقل‌های برقی سر زده است. مسئولین وزارت امور داخلی تاجیکستان گفتند هرچند این خلاصه نهایی نیست و تا چند روز دیگر کمیسیون دخلدار نتیجه‌های سنجش خود را اعلان می‌کند. با گذشت 2 روز هنوز هم از داخل دکان‌ها باقی مانده سوختار و تجهیزات داخل آن را بیرون می‌کنند. اطراف بازار را کارمندان مقامات حفظ حقوق احاطه کردند و شخصان بیگانه را نمیگذارند که نزدیک شوند. مسئولان بازار سلطان کبیر هم به ما اجازه ندادند به بنا وارد شویم و یا با صاحبکاران صحبت نماییم. سلطان کبیر یکی از بازارهای بزرگ در پایتخت تاجیکستان شب 2 ایون آتش گرفت. مقامات گفتند که سوختار 4 ساعت ادامه یافت. مسئولان بازار هرچند میگویند 21 دکان آشیانه یکم به کام آتش رفته است، ولی به نظر میرسد آشیانه دوم بنا هم ضرر دیده است. در 4 طبقه این بنای 6 آشیانه فروشگاه و مرکز خدمت رسانی است و در 2 طبقه بالایی اساساً تاجران زندگی میکردند. مدیر بازار سلطان کبیر روز 3 ایون به رادیوی آزادی گفت به آنها 1 هفته مهلت دادند که مغازه‌های به کام آتش رفته را از نو برقرار کرده به صاحبکاران سپارند. صاحبکاران میگویند از سوختار بازار ده‌ها هزار دلار ضرر دیدند، اما فعلا معلوم نیست که ضرر صاحبکاران از کدام حساب جبران کرده می شود. مولا رجب یوسفی، شادمانی یتیم، آزادی دوشنبه. هفته روان پرزیدنت تاجیکستان امام علی رحمان با سفر کاری به جمهوری مردمی چین می رود. او 9 و 10 ایون امسال در شهر تسینداو چین در نشست سالانه سران کشورهای سازمان همکاری شانگهای اشتراک خواهد کرد و برای اولین بار در این نشست 2 اعضای نوی سازمان هندوستان و پاکستان نیز اشتراک میکنند. آخر هفته گذشته در شهر پکین پرویز دولتزاده سفیر تاجیکستان در جمهوری مردمی چین نشست مطبوعاتی دایر نموده به خبرنگاران درباره برنامه کاری رهبری تاجیکستان و دیگر حادثه‌های بین‌المللی با اشتراک رهبری تاجیکستان تفصیلات داد. سفیر تاجیکستان در چین تصدیق میکند که هفته روان پرزیدنت تاجیکستان امام علی رحمان برای شرکت در نشست سران کشورهای عضو سازمان همکاری‌های شانگهای به جمهوری مردمی تشریف می‌آورد. به قول پرویز دولتزاده در برنامه سفر امام علی رحمان در برابر شرکتش در نشست سران کشورهای سازمان همکاری‌های شانگهای در شهر تسینداو همچنین ملاقات با رهبر چین سی جینگ پینگ و زیارت از ولایت هنن این کشور جای داده شده است.
به فکرم سامیت تسینداو که 9 و 10 ایون برگزار می‌گردد با موفقیت و در سطح عالی خواهد گذشت. برای اولین بار در این نشست هیئت‌های 8 کشور از جمله 2 عضو نو حضور خواهند داشت. نشست چند سندی مهم و اعلامیه تسینداو را به امضا می‌رساند. در این حجت کشورهای عضو نظر خود را درباره رشد اقتصادی و امنیت کشورهای سازمان همکاری‌های شانگهای و رشد دوامدار منطقه ابراز خواهند داشت. با استفاده از فرصت سفیر تاجیکستان خاطر نشان کرد که 20 ایون با تشبث حکومت تاجیکستان و سازمان ملل متحد در دوشنبه کنفرانس بین المللی زیر عنوان آب برای رشد دوامدار برپا خواهد شد که در آن 1000 نفر از 100 کشور عالم و از جمله یکچند رهبر دولت و سازمان‌های بین المللی اشتراک خواهند کرد. در این محفل مسائل مربوط با حفظ و استفاده عاقلانه ذخیره‌های آبی بحث می شود. باید گفت سازمان همکاری‌های شانگهای سال 1996 همچون عهدنامه شانگهای تشکیل شد که در آن کشورهای هم مرز چین، روسیه، تاجیکستان، قرقیزستان و قزاقستان عضویت داشتند. سال 2001 ازبکستان به عضویت این عهدنامه پذیرفته شد و در همان سال عهدنامه شانگهای به سازمان همکاری‌های شانگهای تبدیل یافت. سال گذشته هندوستان و پاکستان به عضویت کامل این سازمان قبول شدند و برای اولین بار در نشست تسینداو سر میز مذاکرات خواهند نشست. هیئت‌های مغولستان و ایران در نشست‌های این سازمان به حیث نظیر اشتراک می‌کنند. برمیگردیم به تاجیکستان. یک صحنه هجوی درباره قانون پربحث تنظیم در تاجیکستان باعث آن شد که محفل ظریفان با بحث و جنجال پایان یابد. این محفل فرهنگی هفته گذشته میان 2 دانشگاه کشور در دوشنبه جریان گرفت و بهای حکمان بین شرکتداران اختلاف را به وجود آورد. ارائه حکمان این بود که یکی از دسته‌ها در صحنه هجوی قانون تنظیم را تا حد افراد رساند، اما مؤلفان صحنه نظر دیگر دارند. اعضای تیم مهندسی جوان دانشگاه تکنیکی تاجیکستان در محفل ظریفان قانون تنظیم را به طنز گرفتند و برای مسخره قانون داوران امتیازشان را کم کرد. دسته مهندسی جوان با نشان اعتراض هنرنمایی خود را نخواستند ادامه بدهند و این چیز باعث جنجال لفظی شد. تا کی پنهانی همین کارها میکنند که این بینان و دیگر حتی نام صحنه‌چه ما یک بار جستی ملخک بود، یعنی که از قانون گریخته نمیشد. بحث بین 2 دسته بعد اعلان نتیجه های آزمون سر زد و صحنه آزمون به صفحه های فیسبوک رفت. خواننده های عادی هم به این بحث همراه شده رهبری حکمان را به پاره‌خوری متهم کردند. یعنی که امروز وقتی که وای میگه که شما مثلا از چارچوبه قانون شما بر ضد قانون شما تنظیم و این چیزا وای میکنه که آخر یعنی که با دقت تماشا کردن در کار بود و عصبی شدن در کار نبود. دلیل اعضای حکمان این است که هنگام بهاگذاری به دسته ها رعایت نظامنامه محفل ظریفان هم به نظر گرفته می شود. قانون‌های ملی ما مورد عمل قرار می‌گیرد. قانون را قاعده وای را صحنه‌چه کردن ممکن است. صحنه‌چه هم باشد، رعایت آن باید که باشد. در پی نارضایتی طرفداران دسته دانشگاه تکنیکی که به گفته شاهدان قریب بود تا زد و خورد می رسید، داوران تالاری آزمون را ترک کردند. بختیار رحمانیان رهبر دسته نوروز دانشگاه ملی است که رقیب مهندسی جوان بود. بحث‌ها را در صفحه‌های فیسبوک خوانده است. میگوید بهای نهایی را میتواند تماشابین تلویزیون دهد. من واقعا با کار آنها که پیشنهاد کردم بهای بلند میدهم، ولی چون دستگیرهای مخلصانم زیاد بود ما همین گونه احساس میکردیم که برنامه ما بهتر بود. در پی بحث و نافهمی‌های دسته مهندسی جوان و داوران تصمیم گرفته شد دیگر به چنین آزمون‌ها هنرمندان حرفه‌ای جلب نشوند. که از جانب خود دسته ناراضگی نبود، از جانب اونها ناراضگی بیان کرده شد که آنها بچه‌های ما را آماده کرده بودند. بحث و کشمکش‌ها باعث شد که ثبت این برنامه تلویزیونی ناتمام ماند. با وجود این دسته ناراضی مهندسی جوان حالا انتظار بی‌صبرانه پخش این آزمون از طریق تلویزیون است.
شما برنامه خبری رادیو آزادی رو تماشا دارید. در تاجیکستان 6 سال این جانب دادگاه حکمی و یا به اصطلاح دیگر آربیتراژ عمل میکند، اما آمارها بازگویانند که ساکنان از این دادگاه تقریبا استفاده نمیبرند. برای مثال تنها در سال گذشته دادگاه‌های دولتی هزارها بحث‌های مأموری را بررسی کردند و تنها 25 پرونده در آربیتراژ حل شده است. چرا دادگاه حکمی در تاجیکستان معروف نیست؟ همکاران ما از تلویزیون نستایشی وریمه به این سوال پاسخ جستند. در تاجیکستان تنها چند دادگاه حکمی و یا آربیتراژ عمل می کند، اما به فرق از دادگاه‌های دولتی مراجعت به آنها کمتر است. این هم در حالی است که آربیتراژ حق انتخاب دادرس را می دهد، پرداخت دولتی ندارد و تفتیش پرونده را نیز تیزتر به انجام می رساند. وطن عبدالرحمانوف دادرس سابقه دار تاجیک می گوید ساکنان درباره دادگاه حکمی تقریبا معلومات ندارند و مقامات هم در این باره به مردم نمی گویند. به نظر من برای راه اندازی این کار ما شرایط نداریم. در مد اول البته تبلیغات لازم است. دادگاه عالی و وزارت عدلیه که باید در آسان کردن کار دادگاه ها منفعت دار باشند بیشتر کمک نماید. سال 2012 در تاجیکستان با قانون درباره دادگاه حکمی تغییرات وارد کرده شد که امکانیت آنها را محدود می کند. این دادگاه ها از پرونده های مأموری تنها مسئله های مربوط به قرض های بانکی و بحث های مهنتی را اجازت دارند که بررسی نمایند. قانون به دادگاه های حکمی بررسی کردن بحث های خانوادگی را منع کرده است. از نگاه من برعکس مسئله های مهنتی را باید دادگاه های عمومی حل نمایند. ولی بحث های مربوط به منزل، حق استفاده زمین باید به صلاحیت دادگاه آربیتراژ واگذار شود. رحمت الله زایروف سبب اصلی ناباوری به دادگاه های آربیتراژی را در رشد کمرنگ جامعه شهروندی در کشور ربط می‌دهد. بیشتری حقوق شناسان وکیلان مدافع بر اینند که از دادگاه های حکمی اکثرا در کشورهای غربی استفاده می شود و در تاجیکستان این دادگاه ها رایج نخواهند بود. یعنی اگر دادگاه دولتی است مردم بیشتر توجه میکنند، از جمله خودی مقامداران هم. اگر حقوق شناس را بپرسید که به دادگاه حکمی می رود یا به دادگاه شهری و ناحیوی، او حتما دادگاه شهری و ناحیوی را انتخاب میکند. برای او این در اولویت است. خودی کارافتادگان هم دادگاه دولتی را انتخاب میکنند، ولی اگر آنها می دانستند که حکم دادگاه حکمی قرار نهایی و بدون بازنگری است، برخورد تغییر می یافت. و در دوشنبه میخواهند قالب‌های فیلمسازی رو بشکنند. به این خاطر آزمون اعلان شده است که برای فیلم‌آفران جوان و با دیدگاه غیر مقرری راه را به عالم سینما باز میکند. تفصیلات را از برات صوفی میشنوه. Душа человека как потрепанный ботинок. در تاجیکستان برای فیلمسازان جوان در بخش سینمای تجربوی آزمون با نام مای ویژن اعلان شده است. این آزمون برای کارگردان‌های جوانی است که به فیلمسازی نگاهی نو دارند و سینما را با چهره تازه معرفی کردن می‌خواهند. در دنیا، در سینمای دنیا حاضر کینای اکسپریمنتالی بسیار معروف است. در فستیوال ها بسیار کینای اکسپریمنتالی میکنند و من فکر میکنم که این خوب است اگر ما به نظر گیریم که دید جوانان چه خیلی است. جوانان مثل کودکان بسیار دید عجایب دارند و البته ما اینا باید به نظر گیریم. باید قانونهای فیلمسازی را شکنیم. سینمای تجربوی و یا اکسپریمنتالی در کینوی تاجیک نو است و هنوز فیلم‌های زیادی در این بخش تهیه نشده است. مضمون و نواربرداری و استفاده صدا در این گونه فیلم‌ها می‌تواند غیر مقرری باشد. من میخوام، من بسیار آرزو دارم که مثل در ادبیات تاجیکان یک چیزی نو را ساختن در عصر دهم، مثلا چقدر که رودکی پیدا کرد ادبیات نو، چقدر لایق شرالی پیدا کرد ادبیات نو. من میخوام که در سینما هم امیخل سینمای نوی تاجیک در دنیا معروف شود.
хабару гузаришҳои тоҷикистону ҷаҳон аз дурбини радиои озодӣ бо тафсилоти бештари ҳаводиси рӯзро аз сомонаи мо www.ozodi.org пайдо ва наворҳоро дар озодӣ видео канали махсуси радиои озодӣ дар ютуб тамошо кунед. Фардо бо хабарҳои нав ба ҳамин студия бармегардем. То он лаҳза худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.